با عرض سلام و وقت خدمت شما دوستان عزیز، خدمت شما سپاس یادداشت Next.js. در این قسمت در واقع می‌پردازیم به اینتگریت کردن ISR. می‌بینیم در زمان بیلد این ISR ما چه عملیات براش رخ میده. خب در قسمت قبل با مشکلات استک جنریشن آشنا شدیم. حالا در این قسمت می‌پردازیم به ISR. یک مورد کلی که در واقع بخوام بهش اشاره کنم این هستش که وارد شما داکیومنت Next.js میشید، نیاز هستش مثلا فرض کنید Next.js که الان ورژن 12 هستش، ما باهاش کار می‌کنیم، مثلا طی چند ماه آینده وارد ورژن 13 بشه که یک سری در واقع ویژگی‌های جدیدی بهش اضافه بشه. پس حتما باید پس داکیومنت Next.js یا هر داکیومنت زبان برنامه‌نویسی دیگه‌ای مسلط باشه و بتونیم مطالعه‌اش بکنید. برای این کار در واقع ما اومدیم وارد قسمت اینکریمنتال استاتیک جنریشن که مخفف ISR هستش اینجا وارد شدیم. ببینید اینجا نوشته برای استفاده از ISR شما نیاز هستش که دارید یک پارامتری رو تعریف کنید به اسم revalidate که داخل قسمت static props استفاده میشه. ببینیم در واقع این فانکشن مزگ تعریف کرده، اینا رو بلدیم. به static props من که این قسمت هستیم برای API رو فیچ کرده و برای فرمت JSON کانورتش کرده. یک ریترن داریم داخل static props که یک props رو به اسم post جیسونی برای اینجا تعریف نکرده، پس باید بیاد مستقیم از پوست استفاده کنه و پاسش بده به فانکشن بالایی که به صورت پراپس پاسش داده. و در آخر این ویژگی اضافه شده به اسم revalidate که جلو 10 گذاشته و خودش هم کامل کرده، گفته این عددی که اینجا می‌نویسید بر اساس ثانیه هست که این سکند به معنی این که این 10 ثانیه هستش. و چند تا نکته اینجا خودش اشاره گفته Next.js will attempt to regenerate the page. Next.js چه وقتایی میاد صفحه شما رو ریجنریت میکنه، چون که ما گفتیم برای که اطلاعات ما آپدیت بشه نیاز هست صفحه ما دوباره ریجنریت بشه. یا وقتی که یک ریکوست بیاد و همچنین اون 10 ثانیه گذشته باشه. ببینید الان دقت هر دو اینا باید با هم دیگه اتفاق بیفته. نمیشه گفت مثلا شما هر 10 ثانیه گذاشتید این اطلاعات شما در واقع آپدیت بشه. این امکانش از این دیتایی که در واقع روی سایت گذاشتید بعد مثلا 10 روز تا یک کاربر دیگه یک ریکوست دیگه بفرسته که این اطلاعات شما آپدیت بشه. به خود این موضوع هم یک نوع مشکل به حساب میاد. پس برای حل این موضوع نیاز هست یک سری ویژگی‌های دیگه استفاده کنیم که فعلا بهش در واقع نمی‌پردازیم. در قسمت‌های آینده که بحث سرویس رندرینگ هستش بهش خوب توجه میکنیم. کسی میگیم چه وقتی باید از اون قسمت سرویس رندرینگ که میشه مخففش میشه SSR یا چه وقتی از در واقع ISR یا incremental static regeneration استفاده کرد. برای این کار در واقع میام وارد این قسمت وارد صفحه index.js هم اینجا میشه که رو من پاک کنم با قسمت قبلی هستش revalidate میذارم در 10 ثانیه. البته باید این قسمت بیاد داخل ریترنینگ کار انجام بشه. ببینیم چه اروری به ما داده. فکر کنم مالی باشه. درست. این 10 ثانیه رو جدا کنم که خطای دیگه ایجاد نشه. خب این ریوردیت من الان گذاشتم. از قبل ما هوشه داد نکست رو اینجا حذف کردم. حالا نیاز چند تا کار انجام بدیم که در ادامه میگم بهتون ما چی کارایی رو نیاز هستش انجام بدیم. نکست رو که گفتم قدمتون از قبل حذف کردم و فایل جیسون در واقع پورت جیسون سرور رو من راد کردم روی پورت در واقع 4000 داخل مرورگرم شاید می‌بینید اینو برای من آورده. دوباره من به پاورشل دیگه ایجاد کردم، پروژه رو بیلد کردم. ببینید الان داخل این قسمت یک تغییر می‌بینید گفته سلش پرادکت، یعنی وارد این قسمت این پیجز که روبوت‌های ما تعریف میشن پروداکت سلش پروداکت و جلوی یه پرانتز گذاشته که گفته ISR شما 10 ثانیه باشه. یعنی میتونه 20 هر زمانی که مد نظر شما حتی یک هم میتونه باشه. اصلا فرقی نمیکنه. خب ما 10 ثانیه رو پیش فرض قرار دادیم که با این 10 ثانیه کار کنیم.
خب میام ران بیلد که نه در این پی ام استارت بزنم که پروژه ما سیو بشه. لباس 3000 میشم. خب این قسمت فلش پروداکتس من این اسپکت رو بزنم حضور من که کشف رو انجام بدم. خب این به درستی انجام شد. حالا این صفحه هستش که برای ما آورده ولی خب کنسولی ما اینجا مشاهده نمی کنیم. برای اینکه یک کنسولی رو داشته باشیم نیاز هستش که من اینجا یک کنسول تعریف بکنم اسم generating یا ریلیشن rating product list product list نام سرم باشه. خب من دوست دارم یه بار دیگه پروژه‌ام رو ران بکنم ولی با اشکال نداره با همین روال پیش میریم برای کشف انجام بدم قسمت رو انجام شده. الان در واقع میام پروژه رو دوباره واردش میشم یک رفرش میزنم وارد کیویس کدم بشم ببینم قسمت رو برای من آورده. فکر کنم نیومده چون که من کنسول از قبل زده بودم. من این صفحه رو دوباره ببندم بازش میکنم میگم یک پاورشل دیگه و این پی ام استارت رو برای من بزنم. دوباره چون که در واقع پاورشل رو هست کردم نیاز بود دوباره پروژه رو بیلد کردم و این پی ام استارت رو زدم که این مشکل برنخورد چون که وقتی که شما ران بیلد رو میزنید تو تمام کدایی که دارید میشه گفت سرو شده و دیگه تغییر توش ایجاد نمیشه. پس برای این کار من اومدم با پروژه رو در واقع استارت زدم. این صفحه رو ببینید الان رفرش میکنم ببینم که در واقع generating یا میشه گفت /regenerating product list رو برای من انجام بده که همونطور که اینجا هم باید قطعا مشاهده بکنیم اینجا هم نوشته شده که گفته برای این صفحه شما یک کنسولی تعریف کردید که جنریشن و ریجنریشن براش تعریف شده. پس در واقع درخواست اولی که شما برای این صفحه میفرستید داخل کنسولتون این قسمت رو براتون نمیاره چون که برای بار اول نیاز هستش که اول ریکوست فرستاده بشه و این تغییرات داخل فایل سرورتون به اصطلاح سیو بشه رزرو بشه. برای بار دومی که شما یه صفحه رو رفرش میکنید دیگه چون که ریکوست دوم یا سوم که الان سوم من محسوب میشه اینجا نشون میده که میاد در نشون میده که استاتیک پراپس من داره تغییراتی رو انجام میده ولی خب این به ازای در واقع همون هر ریکوست هستش. خب گفتیم اول باید هر ریکوستی که فرستاده میشه برای بار دوم یا سوم باشه و همچنین زمانش از 10 ثانیه گذاشته باشه. الان من در واقع میام این قسمت قرارش میدم این قسمت رو قشنگ قابل مشاهده باشه. ببینید من الان دوباره 20 بار دیگه بزنم چون که زمان 10 ثانیه من نگذشته همون با یک بار برای من آورده. امیدوارم کامل متوجه شده باشید که چه تغییراتی در واقع داریم اینجا اعمال برای که در واقع تغییرات رو بهتر مشاهده می‌کنیم. من وارد جیسون میشم این 800 من رو من به 100 تغییر میدم. خب داخل این قسمت 900 رو اینجا تغییر داد. اینجا من صفحه رو رفرش کنم ببینید هنوز 800 باقی مونده. خب به چه دلیل؟ یعنی که الان من یک رفرش دیگه انجام بدم وارد این تغییر من به 500 چون که ما نذاشته بودیم این 10 ثانیه ما بگذره و الان یک تغییر دیگه هم میخوام انجام بدم. ببین این 1000 من رو به مثلا 5000 تغییر میدم. الان باید به صورت اتوماتیکی 5000 دیگه تبدیل بشه
ولی خب من تا زمانی که یک ریکوست دیگری به این قسمت نفرستم، ببینید اینجا تغییرات آنی انجام میشه. خب تا گفتم خدمتتون Next.js گفته فقط این 10 ثانیه محسوب نمیشه، باید اون زمان که بعد از این 10 ثانیه انجام شد، 10 ثانیه من تکمیل شد، یک ریکوست هم حتما باید میاد. و الا این درسته که در قسمت جیسون ما تغییر کرده به 5000. خب الان تا زمانی که من یک ریکوست دیگری نفرستم این تغییرات اعمال نمیشه. ببینید این ریکوست اول من بود که فرستادم، هیچ تغییری نکرد و حالا صبر بکنید ببینید اصلا 10 ثانیه که گذشته چه تغییری میکنه. بله، پس به این نتیجه رسیدیم ریکوست اول هیچ تغییر رو ایجاد نمیکنه و نیاز هست بعد از اینکه ریکوست اول در واقع بهش ارسال شد برای ریکوست های بعدی این تغییرات اعمال میشه. من بیام در مورد قسمت نتورک نوشتن پروداکت هدر. ببینید اینجا خود گفته بود تو کچ کنترل من بر اساس میام هر 10 ثانیه یک بار این کار رو انجام میده، میام استیل در واقع استیل دیتا های شما رو لیبرایت میکنم. این فکر کنم در واقع کامل توضیح داده باشم مثلا چه تغییراتی داخل قسمت ISR انجام میشه وقتی که ما این قسمت رو ترک میکنیم. خیلی ممنون که با این آموزش من همراه بودید. خسته نباشید.